تازه از افغانستان و جهان، انتقال فرماندهی نظامیان ائتلاف در حوزه شرق. تا پایان تابستان امسال 4000 نظامی آمریکایی در ولایت شرقی جابجا خواهند شد. تایید گزارش مکتب اقتصاد بریتانیا از سوی کابل، وحید عمر، واقعیت‌های زننده‌ای وجود دارد. نگرانی‌ها از بدتر شدن وضعیت کودکان افغان، کار و نان آوری کم بود، ناامنی فشار دیگر بر کودکان. سرانجام روسیه به قرقیزستان نیروی نظامی فرستاد، خشونت‌ها رو به افزایش است. آغاز به کار دومین پارلمان در بغداد پس از صدام، نمایندگان با سوگند خود راه دولت آینده را باز کردند. با نام یاد پروردگار جهان، با عرض سلام و شب بخیر. امروز دوشنبه 24 جوزای 1389 هجری خورشیدی که برابر می شود با 14 جون سال 2010 میلادی. من جواد سروش به اتفاق همکارم ادریس جویا با گزارش های از افغانستان و جهان و رویدادهای ورزشی تا نیم ساعت دیگر در خدمت شما خواهیم بود. مشروع خبرها. انتشار گزارش مکتب اقتصاد لندن در مورد فعالیت سازمان استخباراتی پاکستان با آنکه از سوی اسلام آباد به شدت رد شده، اما در داخل کشور با اعتبار خوانده شده است. شمار از افرادی که مسائل مربوط به فعالیت‌های ISI را دنبال می‌کنند می‌گویند تا زمانی که آمریکا بر این نهاد فشار وارد نکند، فعالیت‌های غیرقانونی آن همچنان ادامه خواهد یافت. با ادعای این کارشناسان، پاکستان برای بقای منافع خود ادامه جنگ در افغانستان را الزامی می‌داند. علیرضا یاساب این موضوع پرداخته است. انتشار گزارشی در مورد عمیق بودن نقش سازمان استخباراتی اردوی پاکستان با واکنش تند این کشور روبرو شد. مکتب اقتصاد لندن در یک تحقیقی دست یافته است که نشان می‌دهد شماری از مسئولان ISI در جلسات رهبری طالبان در افغانستان شرکت دارند و به آنان پناهگاه و پول می دهند. این گزارش اما از سوی دولت پاکستان اتهامی بر نهادهای امنیتی این کشور خوانده شده است. شماری از آگاهان سیاسی می گویند که این گزارش تحقیقاتی با اعتبارتر از اظهارات پاکستانی ها به نظر می رسد. احمد سعیدی، کارشناس در امور پاکستان: باوری می است که گفته نشریه انگلیسی زیاد دقیق و موثق است. مداخله در امور افغانستان از طریق استخبارات پاکستان نه اول است و نه آخر خواهد بود. تا وقتی که عمق استراتژی مداخله در مورد افغانستان و پاکستان تعقیب میکنه، تا وقتی که معضله بین هند و پاکستان سر مسئله کشمیر وجود داره، تا وقتی که بحران منطقه بر منطقه حکم فرمای مداخله استخبارات پاکستان در امور افغانستان وجود خواهد داشت. به گفته آقای سعیدی، تا زمانی که فشارهای دیپلماتیک بر پاکستان از سوی جامعه جهانی به ویژه آمریکا وارد نشود، این کشور به عملیات مخفی خود در افغانستان ادامه می‌دهد. تداوم جنگ در افغانستان ضامن بقای منافع مادی و سیاسی پاکستان. آمریکا شماری از کارشناسان بر آن تاکید دارند. پاکستان همواره این گونه اتهامات را رد کرده است، اما شماری معتقدند که تمام خونهایی که در افغانستان ریخته شده، پاکستان دست داشتن در آن را کتمان کرده است. اساس دستگاه استخباراتی نظامی جمهوری اسلامی پاکستان که ISI است، صرف به خاطر تأسیس نیروهای دهشت افغان حزب و گسترش دو در داخل از این منطقه اینا ایجاد شدند. اینا هیچ وظیفه ندارند بجز از این که خوف و ترس و رعب در داخل دی مناطق باید اینا خلق کنند. در طول مدتی که ما میفهمیم که در داخل دی افغانستان دولت های مختلفی که آمده، مردم افغانستان فقط زیان را که دیدن از طرف مراکز تروریستی دهشت افغانی دیدن که رهبری از اینا تا امروزی روز از طرف ISI پاکستان میشه. کارشناسان مدعیان که حدود 6 شبکه اطلاعاتی پاکستان در داخل افغانستان فعالند. بنابر ادعاها، این شبکه ها به شکل ساختاری در نقاط مختلف کشور حضور داشته و هر کدام وظیفه خاصی را به عهده دارند. گفته می شود که سازمان های استخباراتی چون FBI و CIA نیز از عملکرد ISI آگاهی دارند، اما بنابر ملحوظات سیاسی نمی خواهند تا بر این نهاد دولتی سخت گیرند.
در همین حال مقام ها در حکومت نیز گزارش مکتب اقتصاد لندن در مورد دست داشتن سازمان استخبارات پاکستان در حمایت از طالبان را تایید کردند. سخنگوی رئیس جمهور میگوید که حکومت نیز در این مورد گزارش را در دست دارد که در آن نسبت به این مسئله واقعیت های زننده ای وجود دارد. او تاکید کرد که این موضوع بارها از سوی حکومت و جامعه جهانی گفته شده و جامعه جهانی هم میداند که منابع تروریسم در خارج از افغانستان است. سالم سفری گزارش دارد. وحید عمر سخنگوی رئیس جمهور روز دوشنبه در یک نشست خبری گزارش که روز گذشته از سوی یک نهاد بریتانیایی در مورد حمایت ISI از طالبان به نشر رسید را تایید کرد. او گفت که علاوه بر این گزارش در دست است که در آن واقعیت‌های زننده در مقایسه با گزارش مکتب اقتصاد لندن وجود دارد. گزارش لندن سکول آف اکنامیکس به ارتباط نقش شبکه استخباراتی جمهوری اسلامی پاکستان در رابطه با و روابط اونا با طالب ها و تروریست ها در افغانستان یک راپوری است که ما مطالعه کردیم. از دیدگاه ما بعضی واقعیت های بسیار زننده در این گزارش وجود داره. در گزارش مکتب اقتصاد لندن که از گفتگو با چند فرمانده طالبان تهیه شده، گفته شده است که حضور مسئولان ISI در جلسات طالبان و همکاری آنان با این گروه دیده می شود. سخنگوی رئیس جمهور می گوید که دولت پیش از این هم بارها این را به جامعه جهانی گفته بود که منابع تمویل و تربیه تروریسم در خارج از مرزهای کشور است. سازمان های هستند که مستقیما با تروریست ها و با مخالفین مسلح حکومت افغانستان و مردم افغانستان روابطی دارند و ما همیشه توجه جامعه جهانی را به این معطوف داشتیم. آقای عمر باز هم تاکید کرد که امنیت و ثبات زمانی در کشور فراهم می شود که با منابع تمویل و تربیه تروریسم برخورد شود. پیش از این رئیس جمهور کرزی نیز بارها ناامنی ها و حملات انتحاری را به منابع در خارج از کشور نسبت داده بود. شمار از نهادهای مدافع